پس یعنی واقعا از فردا دانشگاه نمیای؟ اونا بدجوری مخالفن. چی کار کنم خب؟ خیلی دلم برات تنگ میشه. منم. واقعا خیلی بهت بد کردن. آره، چی کار میتونم بکنم؟ حتی بابات که انقدر برای آیندت آرزو داشت اونم کوتاه اومد؟ نه. بابام ازم پرسید که اگه کسی توی زندگیت هست به اینا بگم نه، وگرنه واسه چی الکی ردشون کنم؟ ازش وقت بگیر. حالا ممکنه یکی بیاد تو زندگیت امروز نه فردا. برای چی سر این موضوع کوچیک داری آینده‌تو خراب میکنی؟ هیچ کس تو زندگی من نمیاد. چرا؟ برای اینکه اون پسری که دوستش دارم خیلی احمقه. فقط مادرش و کتاباشو دوست داره. اصلا به من حتی نگاه هم نمی‌کنه. دیدی؟ گفتم که هیچ وقت منو به اون چشم نگاه نمی‌کنه اصلا. منم به هیچ کس دیگه‌ای به اون چشم نگاه نمی‌کنم. واسه همینم بهتره حرف بابامو گوش بدم. من لیاقتتو ندارم. سالاد نوشابه چیزی بیارم؟ نه. همینرم ببرید دیگه. پوری این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.